دلم که تو را سوخت مرا سوخته بود. Hi my dear friends, I'm Nazanin and welcome to another video of my travels. I hope you're doing well and you like my videos. I would be very happy if you press that subscribe button right now to join my channel and my friends. Let's watch the video together. درود بر دوستان عزیزم، امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. دوستان عزیزم، امشب شما را آوردم به پاساژ گلستان در میدان هروی. این پاساژ زیبا در 3 طبقه هست با معماری و طراحی بسیار شیک. 6000 متر زیربنا داره و 187 واحد تجاری. سه طبقه هم پارکینگ داره. ما الان در طبقه اول هستیم و از قسمت ورودی که میاین محل بازی کودکان هم هست. بریم که با هم طبقه سوم رو ببینیم. هر روز غروب جلوی پاساژ گلستان موسیقی زیبایی خیابانی اجرا میشه. خوشحال میشم برای دیدن قسمتی از این هنرنمایی تا انتهای ویدیو همراه من باشید.
شکست به تو بادی که اعتبار می توی بسادی. اگه می کده امروز شده خونه ی تصویرهایی، شده خونه ی تصویر. تو محراب دل ما توی، تو مرشد آبی. همه به جرم مستی سردار نواز میمیریم و میخونیم سر سالی سلامت. همه به جرم مستی سردار نواز میمیریم و میخونیم سر سالی سلامت. سر سالی سلامت، وای سر سالی سلامت. دل گرفتی، دل ما رو شکستی، سبوی ما شکسته، در میکده بسته. امید همه ما به همت تو بسته، به همت تو ساقی. تو که گره گشایی، تو که ذات وفایی، همیشه یاد مایی. همه به جرم مستی سردار ملت میمیریم و میخونیم سر سالی سلام. عشق روز ازل در دل دیوانه نبود، تا ابد زیر فلک ناله مستانه نبود. نرگس سایی اگه بسته سجام نداشت، سر هر کوی گذر همه میخوانه نبود. منو جامعه میاده دوستان عزیزم، امیدوارم با معرفی این پاساژ شیک و این موسیقی زیبا حس خوبی به شما هدیه داده باشم. شبتان شیک و پر از آرامش. به دل گرفتی، دل ما رو شکستی، سبوی ما شکسته.